بسم الله الرحمن الرحیم. زن بحث از ما که بود درباره غفلت بود. غفلت، تا لفظ غفلت را انسان میشنوه در ذهن شمی مایه که یعنی از خدا غافل. بعض اگر کم معنیش وسیع کنی، کم ذره بیشتر شنیترواز کنی غفلت را، از عالم آخرت غفلت، از مسائل قبر غفلت و از تمام که زیاد که اینا تمام برمی که بدینی که اموز خدا غافل میشی در زندگی خود. عوامل غفلت را، ریزن غفلت را ما بدیش شما بیان کردیم که یک شی دنیا پرستیه، یک شی انسان خود خدا را فراموش مونه. اگر انسان خدا را فراموش کرد، خدا شی فراموش مونه. و اگر خدا فراموش کرد انسان را، در حال انسانی لدر بزو خطرناک میشه و امکان داره که انسان در ناز و نعمت دم زندگی کنه، لیکن انسان غافل گفته شده. لذا این خمو عوامل، یکی از عوامل غفلت که ما گفتم دودنه، یکی از عوامل غفلتیه که بشه در خدمت شما بگم تکبره. انسان در تکبر وقتی که مبتلا شد، از لحاظ علم نفسیات هم میگه اونایی که در تکبر مبتلا، غرور مبتلا میشه، مختلف چیزای علی انسان در غرور که مبتلا میشه، یا پیسه یا دولت یا علم است یا خوبصورتیه و هر چیز میتونه انسان را در تکبر برسندنه. لذا تکبر وقتی که تزیه منشیره، تر باس منشیره، مگه اونایی که میشه دیار چون باشه، اونایی که متکبره در حقیقت اونا در احساس کمتری مبتلاه. علم اونای نفسیت دانا مگه چرا؟ چون که این در احساس کمتری مبتلاه علی منشی کمبودیه، یعنی نداره یگو چیز، بس علی تستی گیری مردم خود نشون میده. شومونه که ما یگو چیز هستم، یگو کس لایقه لیکن دوست لایق ملیده، مثل که ملا ملیده. خب این شخص لایق نیه، لایق ملیده، خود لایق نشون میده، اینتلیجنس نشون میده که ما بسیار لایقم، ذهین هستم فلان، در حالی که او منش کوالیتی و او کیفیت و او چیزی که باید باشه او موجود نیه. خب لذا ما ایره موگی که هر تیم که کسی که در غفلت در تکبر مبتلا شد، او بیچاره در یک ناجوری مبتلای نفسیاتی بیماری. یک دویم دیگه چطور غفلت میشه، یعنی تکبر سبب میشه که انسان در غفلت مبتلا میشه. ایه که انسان خود تمام چیز که خیال کرد میشه، از بعد مشوره دنیا را، مشوره دوستای خود را، مشوره خانواده خود گوش نمونه. چرا؟ چون که هر چیز خود خیال مونه. مگه ما عقل از ما کامله، ما گفتار از ما کامله، ما ذهن از ما تمام گبی از ما کامله، ما هر چیز ما خبرم. لذا کدی مصیبت خورا یا علم خو میخوای شیر کنه، کدی گو کس نمونه، یگو کاروبار میخوای شروع کنه نمونه. چرا؟ چون که ما خبر موگه، ما از هر چیز خبرم. وقتی مور در یک جای سرش که دستن کرد، بعضو بعد شاید بعضیا متوجه شنه، بعضیا متوجه کستن نمیشه. یک صلوات بخوان محمد پس برای شکست یک شخص امی غفلت کافیه، امی متکبر. وقتی تکبر آمد، متکبر شد، دیگر خیال نکرد، برای آماگاه باش که او شخص شکست میخوره. از او خاطر انسان تواضع در مقابل تکبر باید انسان متواضع باشه. ما خود بعض اوقات میگم میتونش نکنه، خدای نخواسته کدی برادران که میلامشون خود بگم ما 20 سال خاندو میگه چی فلان نه. و برای فیلد از مو سخته مثلا بعض اوقات توجه نمیگو کسر گام غیر فلان آقا صاحب کا متکبر شده و مغرور شده نمیگن کس مز گیلم کده بعضیا. خب یعنی انسان کوشش داشته باشه که در تواضع باشه، متواضع باشه. آقای آیت الله جوادی ملی بزرگوار صاحب تفسیر تسنیم که بسیار فلسفی یعنی فیلسوفه، میگه که بسیاری از افرادها یا چون باشه آقا، بسیاری از افرادها در این دنیا سواره. مثال میزنه سواره یعنی بسیار خود خوشحال و بالو خیال نه، لیکن در عالم آخرت پیاده. بسیاری از افرادها در این دنیا پیاده، لیکن در دنیا سوار است. یعنی سوار معنیش که حساب کتابش آسانه. پس مو معنیش اینه که ما یک گاڑی مثال تو پر گرفتم یا خانه گرفتم یا من میگو کوالیتی گو قدم آدم تر اما عدالت د پیدا شده، ما خیال کردیم که ما یک چیزو نه زنیم. تواضع در مقابل پروردگار علم در که ما هیچی نیستم، ما بنده استم و تو چون حکم داده ما در مقابل بندگان استو هم متواضع استم. امروز مسائل مشکلاتی اجتماعی از مو مردمی از مو در نظر از ما یکی مسائلی که مو حل نمیتونی امی تکبره که مو هر کدام از مو سواسیر خیال نی خود خوره.
هر کدام از ما خود یک چیزی خیال منی. وقتی یک چیزی خیال کردی مردم را طرفش رجوع نمونی. یک لیدر اگر خود تمام چیز خیال کرد طرفی کارکنای خود توجه نمیده که کارکنایش باید یک چیز شاید یک چیز خبر باشه. یک گروه که میخواد پیش بره اونجا که باید اونجا مشوره شونه. اگر من یزو دو نفر یک نفر کتا کد یا خود خود میشه بگم ما قبض ما اپلایشن و قبض ما واسهشنه یاد چون باشه بسیار تا زودی کینه ها ایجاد میشه. من یزو گروه جنگ ها ایجاد میشه، اختلافات پیدا میشه. چرا؟ چون که اون یار بس دیگه یار تا اون روز تو درو میگی یک روز از مورم باید تو گوش کنی. لذا این تکبر سبب میشه که خانه ها و اجتماع ها و گروه ها را از بین مبره و انسان خدا نجات بده که دیزی تکبر مبتلا میشه. از این خاطر خداوند متعال این یاد چون باشه. از این خاطر خداوند متعال رسول گرامی اسلام میگه که بعضی اوقات اگر گو ناجوری اگر مات شکر کنی. چرا؟ یکو درد اگر مات شکر کنی. یکو اگر مشکلات مات ناله نکنی. شکر کنی که این مشکل مر سبب شد دوباره مر در حال خود مبیره. یکو که جسم چی بسیار از خاطر جسم خوب بسیار مغروره. مثلا باڈی بیلدینگ منه یا او میگه گو تو نه ناجور میشی از امزی جسم میگو مرض تو مبتلا منه که خیال نکو که جسم که تو برش ناز منی درو دینزی دمنی منتا تو در ناجوری مبتلا میشی. خلق الانسان ضعیفه. خدا میگه انسان ضعیفه پیدا شده. یه چیز نداره. یک نمرود منی گو شام دخل گفت منی بینیش یک پاشا رفت دیگه دمنی سرشی بعد او خدای رو دعوا میکرد ادعا میکرد اما نوکرای میگفت سر ما کسا چپلی میزنین سنگ میزنین هر چی اونین از درو ختم شد. آخری اموش کشت یک پاشه ریزه. مون این خیال نکنی که ما یه چیز هستیم زنی من. اگر گو قدم گو مصیبت گرفتار شدیم دیگه مشکل گرفتار شدیم یاد چون باشه که مور خدا درو یک بریزمو لطف کده. بس امین یک داستان بگم که بارها گفتم شاید در مجالس هم شنیده باشین که یک نفر مات یه رسول خدا گفت ما بسیار خوش قسمتم. خوش قسمت مایم. گفت چطور؟ گفت ما هر کاروبار که دست میزنم پیسه تجارت که دست میزنم گا پیسه بریم مایا. کاروبار ما یک نه دادم داغونه ما فایده میگم بنفیتس مایا فلان ذکر. گفت تا ما قدر خوش قسمتم خدا ما رو قص خوش داره که یک خرو دارم برای درخت یک روز رفت ماده خورو رفت بال رفت اونجی وقتی تخم دویش شد تخم داد برای بلگه ها پرید در زمین میدان نشد. گفت خدا مرا قص خوش داره که یک تخم رسول گرامی اسلام گفت الا از گیر ازی باید بال چمیزود که عذاب بر اسم نازل نشنه. یا خدا دیگه اصحاب گفت یا رسول الله چی باید خود طرف او خدا درش توجه داره. گفت نه او بنده ای که در مصیبت گرفتار نشنه او بنده ای که در مشکلات گرفتار نشنه او بیدار نمیشه. همیشه در ناز و پرور اگر انسان گرفتار شد او یاد چون باشه که خدا امکان داره که طرفش توجه نمیده در حال چیش تشیره. بس بعض اوقات که مصیبت مایا ناجوری مایا یک وقت کاروبار انسان توبال میشه انسان خدا را شکر کنه خدای تو مرا توفیق بدی ما صبر کنم و طرف از تو رجوع کنم. اگر ما در ناز و نعمت عزیزان من باشم دیگه ما کار تمام است. مانند یه دختر بچه که یک ملک برای دیگه ملک مملکت یک بچه برای دیگه بچه مملکت و مات بچه را کشت. یک بچه دختر داشته دختر کچی ما یارسی میکنه دختری بچه شو میشه برای بستر که دختری بچه خواه یک دفعه درو امور کارها را انجام میده دولت گورنمنت شرطش حکومت را دختر جیغ میزنه خدای چی شد تمام کنیزا و تمام نوکرام را خودی بچه ما که چی شد میگه برای جاگیشی بسترشی یک کسی کم موی بوده او در جسمشی گوشت پیوست شده و او را ناراحت کرده. بچه گفت وقتی که تو گینه بچه که منده اینقدر در ناز و پرور که یک موی را تو برداشت نمیتونی که در کمر تو رفته در پشت تو و پیوست شده تو درو گریه تو برشته جیغ تو برشته تو در درد از ما نمخری. امون شیر روز زمان میگه یک آیت شیر کشت. لذا خدا را ما باید دعا کنیم خدا عزیزان من که پروردگار ما شما در غرور مبتلا نکنه. غرور هم گفتم مختلف اقسام داره. یک انسان بعض اوقات پیسه داره، یک انسان عالمه، یک انسان یک چیزه، یک واویلای زیه که یک انسان یگو چیز نداره مغرور شونه. دیدی بعض اوقات در دنیا منی گاڑی خودش نیه گاڑی یگو دوست چیه که دروازه تمام شد داغ میزنه. یک قسم غرور ما پایین چی غریب لاچار هیچ چیز هم نداره گاڑی دیگه کس عجیب کیسه خلیفه کی مگه گو تو چیزامونی بری زو نازمونی یا گو زوریا مگه من آنم ما هستم که بابی من رستم بود. خب بابی تو رستم بود تو یه چیز نی
لذا بعضی غروب غریبه، فقیره، ضعیفه، هیچی هم نداره، بعضا منیش صفت غرور است و این شخص کاملا سر تا پا در غفلت مبتلایه. رای حل چیزانی گفتم تواضع، هیچ کس را ریزه خیال نکنیم. خداوند متعال ما و شما را توفیق بده که ما و شما مطالبی که ما بیان من برای خود خوبه، برای شما مفید ثابت شده باشه و ما در مقابل خدا و در مقابل مخلوق خدا متواضع باشیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یک صلوات.